دوستان سلام. به کانال پارادوکسینین خوش اومدید. گابریل گارسیا مارکز، نویسنده کلمبیایی و برنده نوبل ادبیات، در کتاب گزارش یک مرگ میگه روزی از قصابا پرسیدم نکنه شغل سلاخی نوعی ارتباط با آدم کشی داشته باشه. قصابا به صراحت گفتند وقتی حیوانی رو میکشیم جرأت نمیکنیم به چشماش نگاه کنیم. یکی از اونها به من گفت که نمیتونه گوشت حیوانی که خودش کشته رو بخوره. قصاب دیگه‌ای هم اقرار کرد که نمیتونه گاوی رو که از قبل میشناخته رو بکشه، خصوصا اگه شیر اون گاو رو هم خورده باشه. این قصاب‌ها بنده‌های خدا به اقتضای شغلشون مجبورن دست به همچین کاری بزنن. اونم در مورد گاو یا گوسفند که جز تعداد محدودی گیاهخوار کسی اعتراضی به این کار نداره. حالا این قصابا رو مقایسه کنید با برخی فرمانده‌ها، افسرهای نظامی و رؤسای جمهور و برخی رهبرهای کشورهایی که فرمان جنگ یا نسل کشی رو صادر کردند. آیا اونها هم موقعی صدور اون فرمانهای مرگ دچار همچین حالات روحی شدند یا نه؟ برای رسیدن به جواب این سوال با ما همراه باشید. اسم این ویدیو زنان آرامش بخش. جنایات جنگی به معنای نقض قانون جنگه و به اقداماتی مثل کشتار عمدی غیر نظامی ها یا اسرای جنگی، شکنجه، گروگانگیری، تخریب غیر ضروری اموال غیر نظامی، غارت و تجاوز جنسی در جنگ گفته میشه. وقتی اسم ژاپن میاد، ما یاد تکنولوژی و نظم و هاراگیری و وجدان کاری میافتیم. اما هیچ فکر کردید که نظر مردم کره در مورد ژاپنی ها چیه؟ یکی از شرم‌آورترین اتفاقات تاریخ بشر در طول جنگ جهانی دوم توسط ارتش همین انسان‌های منظم و با وجدان ژاپنی رقم خورد و شاید مهمترین شاخص فروپاشی اخلاقی در طول جنگ جهانی دوم بود. ارتش ژاپن تعداد زیادی از زنان کره‌ای رو به برده‌های جنسی تبدیل کرد تا نیازهای جنسی سربازای ژاپنی رو در طول جنگ برآورده کنه. در طول جنگ جهانی دوم ارتش ژاپن صدها هزار زن رو مجبور به تنفروشی کرد. دلیل انجام چنین کاری جمع‌آوری زنان تنفروش برای جلوگیری از تجاوز در زمان جنگ بوده. ژاپنی‌ها ابتدا در جنگ روسیه و بعدش با حمله به چین از روشی استفاده کردند که سربازای خودشون رو مجبور به استفاده از روسپی‌های ساکن در مناطق اشغالی کردند. هدف از این بردگی جنسی تسکین جنسی برای سربازان ارتش امپراتوری ژاپن بود. شاید تعداد اونها به اندازه کافی جدی نبود، اما این کار مطمئناً غیر انسانی بود. بعداً با شروع جنگ جهانی اوضاع به ابعاد جدی‌تری رسید. اونها دیگه از روسپی‌های محلی استفاده نمی‌کردند، اما دختران 15 تا 20 ساله رو به عنوان آرامش بخش اسیر می‌کردند. اکثریت اونها بیش از 60% کره‌ای بودند. بقیه از کشورهایی مثل برمه، تایلند، ویتنام و گینه نو جمع‌آوری شده بودند. نظرات مختلفی در مورد تعداد کل وجود داشت. به عنوان مثال، مورخ ژاپنی ایکوهیکو ادعا میکنه که این تعداد حدود 20,000 نفر بوده، در حالی که دانشمند چینی هوالون هوانگ ادعا میکنه که بین 360,000 تا 410,000 نفر بودند. نه تنها زنان آسیایی، بلکه چند زن هلندی و استرالیایی هم در بین اونها حضور داشتند. در اظهارات ژاپنی‌ها در این مورد اومده که زنان روسپی برای جلوگیری از موارد تجاوز در طول جنگ جمع‌آوری شده. به همین دلیل اونها ابتدا روسپی‌های داوطلب رو جذب کردند و دستمزد کمی به اونها پرداخت کردند. بعد از مدتی با افزایش نیازهای ارتش، این سیستم به یک سازمان تبدیل شد. ارتش حتی شروع به معامله با دلالان برای تامین نیاز به زنان بیشتر کرد. کسانی که به عنوان واسطه وارد میدون شدند، زنانی رو که با تبلیغاتی در مورد نیاز به پرستار به پایگاه ارتش ژاپن می اومدن رو مجبور به تنفروشی می‌کردند. به همین ترتیب زنانی که در نتیجه درخواست‌هایی برای جذب کارمند برای کارخانه‌ها و محل‌های کار استخدام می‌شدند، برای تنفروشی استفاده می‌کردند. زنانی که به این روش اسیر می‌شدند، در ایستگاه‌های آسایش زندانی می‌شدند و به زور مورد سوء استفاده قرار می‌گرفتند. برخی از زنانی که مجبور به استفاده از این روش شدند، به دلیل مقاومت کشته شدند. اگه زنی از تن دادن به بردگی جنسی خودداری می‌کرد، مورد ضرب و شتم و شکنجه قرار می‌گرفت و تهدید به قتل و یا تماشای قتل فرد دیگه‌ای می‌شد. برخی از اونها به دلیل بیماری و کمبود دارو جون خودشون را از دست دادند. برخیشون هم با انتخاب خودکشی این عمل رو رد کردند. از این تعداد چند ده هزار نفری تنها 5 نفر امروز زنده هستند. جامعه این زنها که تعداد اونها نزدیک به 200,000 نفر بود، به زنان آسایش یا همون زنان آرامش بخش معروف شدند. مشخصاً بعضی از این زنها در دوران قبل از جنگ روسپی یا به قول امروزی‌ها همون کارگرای جنسی بودند. اما برخی دیگه هم در ازای دریافت پول به این زنان پیوستند. اما اونچه که مفهوم زنان آرامش بخش رو غم انگیزتر میکنه اینه که اکثریت این زنها زنانی بودند که از سوی جمعیت غیر نظامی سرزمین‌های اشغالی با تهدید اسلحه روبوده شدند.
و مورد تجاوز جنسی قرار گرفتند. یکی از زنهایی که در اون زمان زندگی می‌کرد و به عنوان یک برده جنسی توسط ژاپنی‌ها ربوده شده بود، تجربیات خودش رو اینطور بیان می‌کنه: سربازای ژاپنی زنی که نمیشناختم رو به اتاقی بردند، اما اون زن به شدت مخالفت می‌کرد. بعد در حضور جمع شروع به کتک زدن زن کردند و اون رو به زور وارد اتاق کردند. دقایقی بعد سر زن رو با شمشیر از بدنش جدا کردند و بدنش رو تکه تکه کردند و جلوی ما انداختند. وقتی که سالها بعد زنانی که تونستند زنده بمونند خاطرات خودشون رو برای دیگران تعریف کردند، هزاران داستان از آدمربایی، تجاوز، قتل و شکنجه ظاهر شد که به لیست شرم بشریت اضافه میشد. به دلیل شرایط فوق‌العاده غیر بهداشتی و بیماری‌های مقاربتی در خونه‌هایی که برای خدمت به سربازان ایجاد شده بود، بسیاری از زنها بیمار شدند و زنان بیماری توسط خود سربازها کشته شدند یا به حال خودشون رها شدند. حکومت ژاپن بر کره جنوبی در سال 1945 به پایان رسید. اما تأثیرات و وقایع منتهی به اون سالها ادامه داشت. از سال 1945 تا به امروز این اتفاقات مشکلاتی رو بین ژاپن و کره جنوبی ایجاد کرده. اگرچه کره جنوبی خواستار عذرخواهی رسمی دولت ژاپن و هم پرداخت غرامت به قربانیان این وضعیت شد، اما تا پایان سال 2015 ژاپن موافقت نکرد نه عذرخواهی کنه و نه به قربانیان غرامت پرداخت کنه. مقامات ژاپنی نه تنها این وقایع رو نپذیرفتند، بلکه بسیاری از سیاستمداران اعلام کردند که این حادثه یک وضعیت عادی است. هاشیموتو، سیاستمدار ژاپنی، میگفت سربازانی که گلوله‌ها مثل بارون روی سر و تنشون میبارید و می‌جنگیدن و جون خودشون رو فدا می‌کردن، نیاز به استراحت و آرامش داشتند و به همین دلیل سیستم زنان آرامش بخش یک ضرورت شد. او میگفت همه میتونن این وضعیت رو درک کنند. بعد از پایان جنگ باقی مونده این زنها و قربانی‌ها که اکثریت اونها زنهای کره‌ای بودند، شروع به اعتراض و گفتن حقیقت اسفناک پشت پرده این جنگ کردند و کم کم صدای اعتراض خودشون رو به گوش بقیه انسان‌ها رسوندند. بالاخره این فشارها و اعتراضات عمومی در اواخر سال 2015 به ثمر نشست و ژاپن بابت اتفاقی که رخ داده عذرخواهی کرد و با پرداخت غرامت حدوداً 8 میلیون دلاری به قربانیان و خانواده‌های اونها موافقت کرد. اما البته نه عذرخواهی و نه پول پرداخت شده به اندازه کافی قوی نیستند که آسیب‌های روانی اون قربانیان رو از بین ببرند. بسیاری از زنانی که در اون زمان به عنوان برده جنسی مورد استفاده قرار می‌گرفتند و هنوز در قید حیات هستند، سعی می‌کنند با افسردگی ناشی از این ظلم روانی به زندگی خودشون ادامه بدن. این زن مسن، لی اوکیسئون، میگه توسط ارتش ژاپن در 15 سالگی ربوده شده. مورد شکنجه قرار گرفت و توسط 50 سرباز ژاپنی در یک روز مورد تجاوز قرار گرفت. میگه داستان زندگیش تنها روایت یکی از 200,000 زنیه که ژاپنی‌ها به اونها لقب زنان آسایشگر یا آرامش بخش رو دادند و اونها رو مورد بهره‌کشی جنسی قرار داده بودند. لی اوکیسئون به یاد میاره در سن 15 سالگی در جولای سال 1942 میلادی، زمانی که طرف خونش به شهر اوسان در کره جنوبی حرکت میکرد، ربوده شد و به صدها مایل دورتر در چین برده شد و در یک ایستگاه آسایش قرار گرفت، جایی که مجبور بود روزانه با بیش از 50 سرباز ژاپنی ارتباط جنسی داشته باشه. برخی از زنان آسایشگر دخترانی 14 ساله عمدتاً کره‌ای بودند. این دختران معمولاً با روش‌های وحشیانه و با استفاده از میله آهنی نازا می‌شدند تا قدرت باروریشون رو از دست بدن. دخترانی که برای فرار تلاش می‌کردند در مقابل چشم دیگر دخترها کشته می‌شدند. بعد از اون با فرمان فرماندهان دختران بازمانده مجبور بودند گوشت پخته شده دختران کشته شده رو بخورند. بسیاری از زنان آسایشگر از شرم اون چه به اونها گذشته تا لحظه مرگ سکوت کردند. با این حال در سال 1991 میلادی کیم هاکسون نخستین فردی بود که درباره اون چه بر او گذشته با شهامت صحبت کرد و گفت که این جنایات باید در تاریخ ثبت بشن. داستان زندگی لی اوکیسئون روایتگر سالهای 1932 تا 1945 میلادیه، زمانی که بین 50 تا 200 هزار زن مجبور شدند در روسپیخانه‌های نظامی در ژاپن و در منطقه اشغال شده توسط سربازای ژاپنی زندگی کنند و به عنوان برده جنسی با آنها رفتار میشد. این زن 55 سال در تبعید و دور از خونش در کره جنوبی زندگی کرده بود و در سالهای آخر عمرش به زادگاهش بازگشته و با 5 بازمانده دیگه از اون روزهای تلخ در یک خونه سالمندان زندگی میکرد. 2 سال پیش، یعنی در سال 2022، لی اوکیسئون 94 ساله از دنیا رفت. ژاپن از سال 1910 میلادی خاک کره رو ضمیمه سرزمین‌های خودش کرده بود و با پیوستن به ارتش آلمان و ایتالیا در جریان جنگ جهانی علیه نیروهای بریتانیا و آمریکا جنگید و در نهایت شکست خورد. کدوم قصاب‌ترند؟
قصاب‌های اول ویدیو یا سیاسیون امتداد ویدیو. قضاوت رو به شما میسپاریم. این ویدیو برگی کمتر دیده شده از تاریخ بود که به ما نشون میده نجابت و درستی فقط سر وقت بیدار شدن و کار کردن و تکنولوژی و انضباط نیست. کاش 200,000 نفر ژاپنی از چراغ قرمز رد میشدند، ولی هیچ سرباز ژاپنی به هیچ زن کره‌ای و چینی تجاوز نمیکرد. چیزی وجود داره به نام اخلاق که فراتر از همه این هاست. این تبعیض نژادی و نژاد پرستی و تجاوز در جنگ لکه ننگی بر تاریخ کشور ژاپنه که با هزاران عذرخواهی و هاراگیری و خودکشی پاک نخواهد شد. بماند که ژاپنی‌ها تقریباً 80 سال بعد از این وقایع فجیع مجبور به عذرخواهی شدند و با 8 میلیون دلار سعی در سرپوش گذاشتن روی این فضاحت تاریخی کردند. اثرات این وحشیگری و تجاوز در دل مردم کره بیش از اثرات بمب اتمی در ناکازاکی و هیروشیما بود. البته اتفاقای کوچکتر و مشابه این تجاوزها در سالهای گذشته در سیستان و بلوچستان خودمون هم رخ داد که ما حتی اگر 80 سال هم بگذره عذرخواهی از کسی نخواهیم شنید، چرا که جنگ جهانی و بی‌آبی و تجاوزهای استانهای محروم ما به این زودی‌ها پایانی نخواهد داشت، به امید پایان گرفتن این ظلم‌ها در همه جای جهان. دوستان، در اینجا به انتهای این ویدیو میرسیم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.